این کلوچه های زعفرانی 10 دقیقه‌ای توی تابه درست میشن. بافتشون هم عالی و نرمه. با اکوکو همراه شو. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 2 عدد تخم مرغ، نصف پیمانه شکر، کمی وانیل، با همزن بزنید تا کرم رنگ بشه. نصف پیمانه روغن جامد بریزید و در حد مخلوط شدن هم بزنید. کمی عصاره زعفران. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. 2 پیمانه آرد، کمی نمک، 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر، مخلوط کنید. یه 1/3 پیمانه کشمش پلویی، یه تابه روی شاله پخش کن بذارید و کفش رو چرب کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. از مواد با قاشق بردارید، داخل تابه بچینید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. و درش رو ببندید. وقتی دور شیرینی کمی طلایی شد، برگردونید تا طرف دیگه هم کمی طلایی بشه. میتونید روی شیرینی ها کمی پودر قندلک کنید. عطر زعفرونش هر آدمی و شیفته خودش میکنه. باید درستش کنی تا بفهمی چی میگم. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.